سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امروز میخوام این نوع مدل پیچ رو بهتون آموزش بدم که کاربردش تو لباس کودک بسیار زیاد هستش. مثلا برای کنار لباس ها، آستین و پاچه های شلوار میتونید از این بافت استفاده بکنید. ببینید جلوی بافت به این شکل هستش، مثل یه حلقه های زنجیر میمونه که داخل همدیگه رفتن به این صورت. قسمت پشت کار هم به این شکل هستش. من الان یک نمونه بهتون نشون میدم. این سرهمی رو دارم میبافم که هنوز کامل نشده و برای قسمت آستین از همین بافتی که الان میخوام بهتون توضیح بدم استفاده کردم و برای کنار آستین لباس این بافت رو بافتم و این سرهمی رو دارم میبافم که هنوز حاضر نیست. گفتم اول این مدل رو براتون توضیح بدم. الان من 2 تا از این مدل رو این قسمت بافتم که این مدل هر کدوم از این پیچ ها از 14 تا دونه تشکیل شده. به این صورت هستش دوستان. 14 تا دونه برای یک دونه از این پیچ ها هستش. شما حالا به تعدادی که احتیاج دارید باید 14 تا این رو تقسیم کنید و سر بندازید و 2 تا هم برای حاشیه باید در نظر بگیرید. ببینید این الان دونه دونه حاشیه هستش. این الان اولین دونه حاشیه هست و آخرین دونه هم دونه حاشیه هستش و ربطی به مدل نداره. مدل ما این 14 تا دونه هست. بعد از اینکه این 14 تا دونه تموم شد، ببینید 14 تا دونه دوم دوباره با همون 2 تا از رو اینجا شروع شده. ابتدای کار ببینید اینجا هم 2 تا از رو هستش، با 2 تا از رو تموم شده، دوباره با 2 تا از رو شروع شده، با 2 تا دونه از رو تموم شده که الان این رو براتون توضیح میدم. برای اینکه 2 تا از این پیچ ها رو من بندازم به 2 تا 14 تا احتیاج دارم، 28 تا و 2 تا هم برای حاشیه که روی هم رفته میشه 30 تا. من الان 30 تا دونه سر انداختم و رج اول رو به این شکل شروع میکنیم. دونه اول که حاشیه هستش نبافته از میل خارجش میکنم و با 2 تا از رو شروع میکنم. مدلم رو 2 تا رو، یه دونه از زیر، 2 تا از رو، 1 2 و 1 دونه از زیر تا انتها به همین شکل هستش. 2 تا از رو و 1 دونه از زیر. الان بعد 14 تا دونم رو بشمارم. این که دونه حاشیه هستش 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا شده برای اولین مدل. دوباره 2 تا از رو، یک دونه از زیر و 2 تا از رو. خب من الان اینو میشمارم. دونه اول که حاشیه هیچی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. الان این 14 تا دونه اولین پیچ ما هستش. اینه در واقع. ببینید این پیچ هستش که با 2 تا از رو تموم شد. حالا پیچ بعدی رو دوباره باید همین رو تکرار بکنیم. یعنی دوباره 2 تا از رو، 2 تا از رو، 1 دونه از زیر. یعنی الان این وسط 4 تا از رو هستش که 2 تا از رو برای این مدل هست، 2 تا از رو برای این مدل هست. یعنی وقتی که 14 تا دونه تموم میشه 14 تا دونه
بعدی، مدل بعدی دوباره از همین ابتدای این شروع میشه. خب 2 تا از رو، 1 دونه زیر، 2 تا از رو، 1 دونه از زیر، 2 تا از رو، 1 دونه از زیر، 2 تا از رو، 1 دونه از زیر، 2 تا از رو. ببینید با 2 تا از رو هم شروع شد، با 2 تا از رو هم تموم شد. و دونه آخر هم که حاشیه هست از زیر میبافیم. الان باید 6 تا این یه رج رو که بافتم 5 تا رج به همین شکل، یعنی دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ببافیم. الان مثلا این رج دونه اول که حاشیه است در میاریم، ربطی به مدل نداره. الان این 2 تا دونه‌ای بود که از اون سمت من رو بافته بودم دیگه. الان باید از زیر ببافم. کلا دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافیم. الان 2 تا از زیر میبینم، 2 تا از زیر رو میبافم. 1 دونه رو دیدم، رو میبافم، 2 تا از زیر و 1 دونه از رو، 2 تا از زیر، 1 دونه رو، 2 تا زیر، 1 دونه رو، 2 تا زیر، 1 دونه. خب اینجا 2 تا زیر برای این سمت هست، این 2 تا زیر برای این یکی مدل هستش. خب یعنی این قسمت 1 دونه از مدل های پیچمون هست، از اینجا یه مدل هست. پس 6 رج من به همین صورت دونه ها رو به همون شکلی که هستن میبافم. دوستان من الان 6 رج دونه ها رو به همون شکلی که دیدم بافتم. الان براتون میشمارم. ببینید این رجیه که خب سر انداختم. 1 2 3 4 5 6. وقتی که 6 رج کامل بافتید الان این به این شکل در اومده. این 14 تا دونه، ببینید این 14 تا دونه یک قسمت از پیچمون هست و 14 تا دونه این سمت هم دومین پیچمون هستش. حالا اینجا باید دونه ها رو جابجا بکنیم که پیچ ما درست بشه. دونه اول خب جزء مدل نیست، حاشیه هستش، از میل در میارم و این 14 تا رو الان میخوام پیچش رو بهتون نشون بدم. خب 2 تا دونه اول که از رو هست، 1 دونش رو من از رو میبافم، 1 دونه رو از رو میبافم و اینجا 6 تا دونه رو وارد این میل میکنم نبافته. 2 تا 3 4 5 6. من میخوام این روش رو بهتون یاد بدم برای جابجایی دونه ها که دونه هاتون دیگه در نره. خب وقتی که 6 تا دونه رو وارد این میل کردید، ببینید برگردید، این 3 تا دونه رو به این شکل کاری نداشته باشید و 3 تا دونه بعدی رو وارد میل بکنید. ببینید به این شکل و بعد برگردید، این میل رو در بیارید کلا. خب این میلی که در آوردیم این 3 تا داخل این میل میفته و این 3 تایی که از میل در اومده رو بگیرید و وارد این میل بکنید. اینطوری این 6 تا دونه با هم دیگه جاشون تغییر کرد. حالا دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. کلا الان اینجا رج روی مدل هست، روی لباس در نظر بگیریم. خب اینجا همون 2 تا از رو، 1 دونه از زیر هستش دیگه و دونه ها رو به همون شکلی که هست میبینیم. دونه اول دونه رو هست، میبافیم. این 2 تا رومون درست شد. دونه بعد دونه زیر هست، ببینید گندمی هست، از زیر میبافیم. دونه بعد رو هست، از رو میبافم. دونه بعد هم رو هست، از رو میبافم. دونه بعد رو ببینید گندمی هست، اینطوری که من میکنم مشخص میشه، باید از زیر ببافیم و دونه بعدی از رو بافته میشه. و حالا باید این 6 تا دونه بعدی رو جابجا بکنید. نختون رو بندازید و مثل همون قسمت 6 تا دونه رو نبافته وارد میل بکنید. 3 تا 4 تا
5 تا 6 تا. این بار از سمت رو این 3 تا دونه رو بگیرید. 2 تا 3 تا. این 3 تا رو بگیرید به این شکل و بعد این رو در بیارید. خب در آوردم. حالا این 3 تا رو بگیرید وارد این میل بکنید. 2 تا 3 تا. ببینید این سمت، این قسمت به این سمت رفته، جابجا کردیم، این قسمت به این سمت. حالا دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه اول دونه رو هست، میبافمش. دونه بعد دونه زیره، ببینید از زیر میبافم. دونه بعد رو هست. اینجا رو دقت کنید 2 تا دونه کنار هم قرار گرفته، یه وقت با هم نبافید. این روه، دوباره این دونه هم از رو هست. دونه بعد از زیر هست، میبافم. دونه بعد از رو و بعد این یک دونه رو هم از رو میبافم. این 14 تا دونه اولین مدلمون رو زدیم و بعد بقیهش هم تکرار همین هستش. الان رسیدیم به 14 تا دونه بعدی. 14 تا دونه بعدی رو دقیقاً همین کاری که این ابتدا انجام دادیم انجام میدیم. دونه حاشیه رو در نظر نگیرید، این 14 تا دونه رو. خب ما به این صورت عمل کردیم. اولین دونه رو بافته بودیم، درسته؟ نخ رو این سمت قرار دادم. 6 تا دونه رو در آوردم. 1 2 3 4 5 6. بعد از پشت این 3 تا دونه که نه، این 3 تا دونه رو وارد میل کردم، به این شکل در اومد. بعد این میل رو در آوردم. این 3 تا دونه ای که داخل میل نیست رو گرفتم و داخل این میل کردم و بعد دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافم. یک دونه از رو بافتم، یک دونه از زیر. رو هست میبافم، رو هست. این دونه از زیره، ببینید از زیر میبافم و این رو از رو. حالا نخ رو قرار میدم و 6 تا دونه بعدی رو وارد میل میکنم. 2 3 4 5 6. این بار از سمت رو این 3 تا دونه رو میگیرم. 2 تا 3 تا و بعد این رو خارج میکنم. این 3 تایی که داخل میل نیست رو میگیرم، داخل این میل میکنم و دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. دونه اول از رو هست، میبافم. دونه بعد از زیر هست، میبافم. دونه بعد رو هست، میبافم. در واقع اینجا 2 تا رو، یک دونه زیر هست. این از زیر میبافم، این از رو. این یه دونه رو هم اینجا هست، میشه 2 تا رو. و دونه آخر که حاشیه است از زیر میبافم. به این شکل در اومد. حالا دوباره 6 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه اول حاشیه هست، در میارم. دونه بعد زیره، از زیر میبافم. دونه بعد زیر، دوباره از زیر میبافم. دونه بعد رو هست، اینجا 2 تا زیر، یه دونه رو هست. دونه ها رو 6 رج دوباره مثل قسمت پایین که به همون شکلی که میبینیم میبافیم. 2 تا زیر، یه دونه رو. 2 تا زیر، یه دونه رو. 2 تا زیر میبینم، دوباره 2 تا زیر، یه دونه رو. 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 2 تا زیر و دونه آخر رو هم از زیر میبافم، حاشیه است. خب الان من 6 رج این رو میبافم و بعد دوباره توضیح میدم.
خب الان من 6 رج بافتم. اگر مثلا فراموش کردید که چند رج بافتید، ببینید این قسمت مدل که تموم شده پایین یه سوراخی اینجا هستش. خب از همین قسمت میتونید بشمارید به این صورت. ببینید 1 رج، 2 رج، 3، 4، 5، 6. به این صورت میتونید بشمارید و دوباره مدلتون رو شروع بکنید. این یه دونه رو من براتون توضیح میدم و بعد دیگه تکرار هست، یعنی اینم الان تکرار هستش. دونه اول حاشیه است در میارم، دونه دوم رو از رو میبافم و بعد 6 تا دونه رو میندازم روی میل. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا و توی این سمت دونه ها رو با هم دیگه جابجا میکنم. این 3 تا دونه رو میگیرم، بعد این 2 تا رو که بافتم هیچی، اینو در میارم، این 3 تا رو به این صورت میندازم روی میل و بعد دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافم. دونه اول از رو هست، از رو بافته میشه. دونه بعد از زیر، دوباره رو هست، 2 تا رو، یه دونه زیر این قسمت. دونه بعد زیره، از زیر میبافم و دونه بعد از رو. خب دوستان، این قسمت دیگه تکرار هستش و بعد دوباره مثل همین قسمت ها بافته میشه. هر 6 رج یک بار مدل پیچ رو باید بزنیم. به این شکل در میاد. خب دوستان، امیدوارم که از این بافت لذت برده باشید و اگر خوشتون اومد عضو کانال من بشید و من هر هفته یک لباس کودک رو آموزش میدم. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم و امیدوارم که هر جای دنیا هستید در کنار خانواده شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.